Learn Persian with short stories. Today, I'm sharing a beloved Persian folktale called Mah Pishuni, which in English means moon forehead. Pishuni is forehead. Mah, moon. It's a magical story full of mystery, kindness, and the triumph of the truth over jealousy. Like many traditional tales passed down through generations, there are several versions of this story. The details may vary depending on the region, the storyteller, or even the time period. In this video, I'll be reading one of the most well-known and widely shared version in Persian. So sit back, relax, and let yourself be transported into the enchanting world of Persian folktale. And don't forget to turn on the English subtitle if you want to follow along with the English translation. But before that, we have to start the step 1, defining the new words. چشمه چشمه ماه پیشونی کنار چشمه ای با 3 آب رنگی ایستاده بود. ماه پیشونی کنار چشمه ای با 3 آب رنگی ایستاده بود. خاکستر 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 به سوی ملا باجی و دخترش پرتاب شد. خاکستر به سوی ملا باجی و دخترش پرتاب شد. خواستگاری خواستگاری The verb is خواستگاری کردن. پسر پادشاه از ماه پیشونی خواستگاری کرد. Sometimes you may hear پادشاه. Both are correct. پسر پادشاه از ماه پیشونی خواستگاری کرد. پیشانی پیشانی In spoken Persian پیشونی ماهی بر پیشانیش پدیدار شد. That's why her name was ماه پیشونی. کژدم کژدم کژدمی روی چانه دختر ملا باجی ظاهر شد. کژدمی روی چانه دختر ملا باجی ظاهر شد. چانه چانه In spoken Persian also we say چونه. ستاره‌ای دقیقاً روی چانه اش پدیدار شد. لنگ کفش لنگ کفش لنگ کفشش را هنگام پریدن از جوی آب گم کرد. لنگ کفشش را هنگام پریدن از جوی آب گم کرد. جوی جوی هنگام پریدن از جوی آب کفشش افتاد. هنگام پریدن از جوی آب کفشش افتاد. دیو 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 به ماه پیشونی کمک کرد تا گاو را نجات دهد. دیو به ماه پیشونی کمک کرد تا گاو را نجات دهد. نفرین نفرین دختر ملا باجی نفرین شد و ماری بر پیشانیش ظاهر شد. دختر ملا باجی نفرین شد و ماری بر پیشانیش ظاهر شد. سرکه سرکه ملا باجی سرکه را به گاو زرد داد. ملا باجی سرکه را به گاو زرد داد. نقشه نقشه Another meaning of نقشه is map, but here it's a plan. ملا باجی نقشه‌ای برای کشتن گاو زرد کشید. ملا باجی نقشه‌ای برای کشتن گاو زرد کشید. نقشه کشیدن is the verb. Well, we want to start the step 2. Read the story slowly. If you want to download the free PDF of this story, you can join in my Telegram channel. As you know, I don't have access to my Patreon account, so I'll be posting the free PDFs in my Telegram channel.
You can find the link in the description. Okay, let's dive in. Step 2, read the story slowly. یکی بود، یکی نبود. دختری زیبا و مهربان به نام شهربانو با پدرش زندگی می کرد. مادرش را از دست داده بود و پدرش با زنی به نام ملاباجی ازدواج کرد. ملاباجی زنی بدجنس و حسود بود و دختری زشت رو داشت. او با نیرنگ مادر شهربانو را در کوزه سرکه انداخت و خودش جای او را گرفت. ملاباجی پس از ازدواج با پدر شهربانو دختر را به کارهای سخت و طاقت فرسا واداشت. روزی در کوزه سرکه باز شد و گاو زرد رنگی از آن بیرون آمد که در واقع همان مادر شهربانو بود که به این شکل در آمده بود. ملاباجی از این موضوع بیخبر بود و به شهربانو دستور داد هر روز گاو را به چرا ببرد و در همان حال پنبه ریسی کند. روزی باد پنبه ها را به درون چاهی انداخت. شهربانو ناراحت شد، اما گاو زرد به او گفت که به درون چاه برود و هرچه دیو آنجا گفت برعکسش را انجام دهد. شهربانو وارد چاه شد و با دیوی روبرو شد. دیو از او خواست سرش را بگردد و ببیند چه در آن هست. شهربانو با ادب و زیرکی گفت چیزی نیست، خیلی تمیزه. دیو خوشش آمد و به او گفت که به کنار چشمه ای برود. آب سیاه را به صورتش بزند، آب قرمز را هم همینطور، ولی آب سفید را به صورتش نزند. اما شهربانو فقط آب سفید را به صورتش زد و ناگهان نقش ماهی نقره‌ای بر پیشانیش و ستاره‌ای بر چانه‌اش ظاهر شد. از آن پس او را ماه پیشونی نامیدند. دیو پنبه ها را ریسید و به او داد و او با خوشحالی به خانه برگشت. Here ماهی it's یک ماه, a moon. Don't mix it up with the word ماهی which is fish. یعنی نقش یک ماه نقره‌ای بر پیشانیش و ستاره ای also یک ستاره بر چانه‌اش ظاهر شد. وقتی ملاباجی ماجرا را شنید دختر خودش را هم به چاه فرستاد، اما او بی‌ادب و خودخواه بود. حرف دیو را گوش کرد و برعکس شهربانو آب سیاه و قرمز را به صورتش زد. در نتیجه ماری بر پیشانیش و کژدمی بر چانه‌اش ظاهر شد و هرچه آنها را پاک می کردند دوباره ظاهر می شد. روزی در ده عروسی بود. ملاباجی برای اینکه ماه پیشونی به عروسی نرود مقدار زیادی نخود و لوبیا و لپه به او داد تا پاک کند و کاسه ای داد تا با اشک چشمش پر کند. اما ماه پیشونی با کمک خروسی جادویی که دیو به او داده بود همه کارها را انجام داد. سپس لباسهای زیبایی که از دیو گرفته بود پوشید و به عروسی رفت. او در عروسی هنگام رقص
دست گلی به سوی عروس و داماد و مشتی خاکستر به سوی ملاباجی و دخترش پرتاب کرد. در راه بازگشت پسر پادشاه او را دید و دلباخته اش شد. دلباخته شدن یعنی عاشق شدن. ماه پیشونی هنگام پریدن از جوی آب لنگ کفشش را گم کرد و پسر پادشاه آن را برداشت. پسر پادشاه برای یافتن دختر لنگ کفش را به پای همه دختران امتحان کرد تا اینکه با کمک خروس جادویی ماه پیشونی را یافتند. کفش به پایش خورد و پسر پادشاه با او ازدواج کرد. ملاباجی که فهمیده بود گاو زرد همان مادر ماه پیشونی است، نقشه ای کشید تا او را بکشد. خودش را به مریضی زد تا پزشک گوشت گاو تجویز کند. اما ماه پیشونی با کمک دیو گاو را نجات داد. در پایان ماه پیشونی با پسر پادشاه زندگی خوشی یافت و ملاباجی و دخترش به سزای کارهایشان رسیدند. Step 3. Read the story faster. یکی بود یکی نبود. دختر زیبا و مهربان به نام شهربانو با پدرش زندگی می کرد. مادرش را از دست داده بود و پدرش با زنی به نام ملاباجی ازدواج کرد. ملاباجی زنی بدجنس و حسود بود و دختری زشترو داشت. او با نیرنگ مادر شهربانو را در کوزه سرکه انداخت و خودش جای او را گرفت. ملاباجی پس از ازدواج با پدر شهربانو دختر را به کارهای سخت و طاقت فرسا واداشت. روزی در کوزه سرکه باز شد و گاو زردرنگی از آن بیرون آمد که در واقع همان مادر شهربانو بود که به این شکل در آمده بود. ملاباجی از این موضوع بیخبر بود و به شهربانو دستور داد هر روز گاو را به چرا ببرد و در همان حال پنبه ریسی کند. روزی بعد پنبه ها را به درون چاهی انداخت. شهربانو ناراحت شد، اما گاو زرد به او گفت که به درون چاه برود و هرچه دیو آنجا گفت برعکسش را انجام دهد. شهربانو وارد چاه شد و با دیوی روبرو شد. دیو از او خواست سرش را بگردد و ببیند چه در آن هست. شهربانو با ادب و زیرکی گفت چیزی نیست، خیلی تمیزه. دیو خوشش آمد و به او گفت که به کنار چشمه‌ای برود. آب سیاه را به صورتش بزند، آب قرمز را هم همینطور، ولی آب سفید را به صورتش نزند. اما شهربانو فقط آب سفید را به صورتش زد و ناگهان نقش ماهی نقره‌ای بر پیشانیش و ستاره‌ای بر چانه‌اش ظاهر شد. از آن پس او را ماه پیشونی نامیدند. دیو پنبه ها را ریسید و به او داد و او با خوشحالی به خانه برگشت. وقتی ملاباجی ماجرا را شنید، دختر خودش را هم به چاه فرستاد. اما او بی‌ادب و خودخواه بود. حرف دیو را گوش کرد و برعکس شهربانو آب سیاه و قرمز را به صورتش زد. در نتیجه موری بر پیشانی و کژدمی بر چانه‌اش ظاهر شد و هرچه آنها را پاک می‌کردند دوباره ظاهر می‌شد. روزی در ده عروسی بود. ملاباجی برای اینکه ماه پیشونی به عروسی نرود، مقدار زیادی نخود و لوبیا لپه به او داد تا پاک کند و کاسه ای داد تا با اشک چشمش پر کند. اما ماه پیشونی با کمک خروسی جادویی که دیو به او داده بود، همه کارها را انجام داد. سپس لباسهای زیبایی که از دیو گرفته بود پوشید و به عروسی رفت. او در عروسی هنگام رقص دست گلی به سوی عروس و داماد و مشتی خاکستر به سوی ملاباجی و دخترش پرتاب کرد. در راه بازگشت پسر پادشاه او را دید و دلباخته‌اش شد. ماه پیشونی هنگام پریدن از جوی آب لنگ کفشش را گم کرد و پسر پادشاه آن را برداشت. پسر پادشاه برای یافتن دختر لنگ کفش را به پای همه دختران امتحان کرد تا اینکه با کمک خروس جادویی ماه پیشونی را یافتند. کفش به پایش خورد و پسر پادشاه با او ازدواج کرد. ملاباجی که فهمیده بود گاو زرد همان مادر ماه پیشونی است، نقشه کشید تا او را بکشد. خودش را به مریضی زد تا پزشک گوشت گاو تجویز کند.
اما ماه پیشونی با کمک دیو گاو را نجات داد. در پایان ماه پیشونی با پسر پادشاه زندگی خوشی یافت و ملا باجی و دخترش به سزای کارهایشان رسیدند. Thank you so much for listening to this version of Mah Pishuni, and I hope you enjoyed this. If you like this story, you can give me a thumbs up, leave a comment, and subscribe to the Learn Persian with Asad channel for more tales from Persian. Every storyteller brings a new light to an old tale. بوس به کله هاتون. Thanks for watching. I'm Asad. Love you. Bye.